Hi my dear friends, I'm Nazanin and welcome to another video of my travels. I hope you're doing well and you like my videos. I would be very happy if you press that subscribe button right now to join my channel and my friends. Let's watch the video together. درود بر دوستان عزیزم، امیدوارم از هر شهر قشنگ ایران هستید یا از کشورهای مختلف دنیا دارین ویدیوی منو میبینید. حال دلتون عالی باشه. من نازنین هستم و خوش آمدید به کانال سفرهای من. خوشحال میشم همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید و به جمع دوستان من بپیوندید و همینطور دکمه زنگوله کنارش رو تا ویدیوهای بعدی من برای شما نمایش داده بشه. سپاسگزارم از تک تک شما عزیزان. امروزه مراکز خرید نه تنها محلی برای خرید هستند، بلکه به لطف امکانات تفریحی متعدد به پاتوق خانواده ها برای گشت و گذار و خوشگذرانی تبدیل شدند. محل خرید تیراژم یکی از این مراکز زیبا و خاص هست. اینجا مرکز خرید تیراژه 1 هست که در سال 1382 هجری شمسی در غرب پایتخت افتتاح شد و در زمان خود از مجهزترین و لوکس‌ترین مراکز خرید تهران محسوب می‌شد.
تیراژه مکان مناسبی برای خرید، تفریح و گشت و گذار است و علاوه بر معماری چشمگیری که می‌بینید، به لطف وجود گلدان‌ها، درختان طبیعی، درختچه‌های زیبا و نیمکت‌های شیشه‌ای همچنان به عنوان یکی از زیباترین مراکز خرید پایتخت به حساب می‌آید. بنای این مرکز خرید طوری طراحی شده است که سقف شیشه‌ای آن امکان استفاده از نور خورشید در طول روز را فراهم می‌آورد. تیراژه 4 طبقه است که معروف‌ترین آن شهر بازی و سرزمین عجایبه که در طبقه 4 قرار دارد. کافه ها و رستوران های متنوعی همچون کافه امیر شکلات و کافه شاپ گاندو در این محل فعالیت دارند. اگه قصد داشتین با ماشین شخصی به این مرکز خرید زیبا بیاین، میتونین از بزرگراه اشرفی اصفهانی واقع در غرب تهران و پایین‌تر از میدان پونک حد فاصل بزرگراه حکیم و همت تشریف بیارین. اگه با مترو قصد دارین بیاین، میتونین مترو صادقیه پیاده شین و راحت به این مرکز خرید بیاین. مرکز خرید تیراژه 2 هم در خط متروی صادقیه فرهنگسترا هست که میتونین ایستگاه شهید مدنی پیاده شین و به مرکز خرید 2 برین. آمادگی شده، آمادگی دارید؟ دوستان عزیزم، امیدوارم از این مرکز خرید نخلی زیبا خوشتون اومده باشه و تا ویدیوی دیگر بدرود.